جو بایدن امکان ندارد افغانستان یک پارچه شود. آقای بایدن در یک مناظره تلویزیونی با سایر داوطلبان نامزدی حزب دموکرات گفت درباره افغانستان باید بگویم من کاملا مخالف ایده ملت سازی در این کشور بودم. ممکن نیست که آن کشور متحد شود. هیچ امکان ندارد که آن کشور یک پارچه شود. و در همین خصوص اضافه کرد که اما شاید بتوان با اقداماتی از انجام حملات بیشتر از خاک افغانستان جلوگیری کرد. صدیق صدیقی سخنگوی رئیس جمهوری افغانستان در واکنش به این حرف آقای بایدن در توییتر نوشته است که افغانستان به عنوان ملت یک پارچه علیه ستمگری های مثل تهاجم شوروی تروریسم جنگیده و ایستادگی کرده است. آقای صدیقی اضافه کرده است اکنون نیز افغانستان در خطوط مقدم قرار دارد تا کشورهای دیگر مسون باشند. در همین حال رونالد کوبیا نماینده اتحادیه اروپا برای افغانستان نیز در صفحه توییترش نوشته است که به نظر او مردم افغانستان قادر به ملت سازی هستند و می توانند پیرامون ارزش ها و اهداف صلح‌آمیزشان متحد شوند. آقای کوبیا در ادامه نوشته است اتحادیه اروپا به ملت سازی در افغانستان باور دارد و افتخار می کند که در این راستا همکاری می کند. همچنین وحید عمر مشاور رئیس جمهوری افغانستان در امور روابط عامه و استراتژیک نیز در واکنش به سخنان آقای بایدن گفته بود که افغانستان نیازی به ملت سازی ندارد چرا که برای قرنها یک ملت بوده است. آقای عمر نوشته است ما شما را برای یک پارچه ساختن کشور نیاز نداشتیم. ما کشور یک پارچه بوده ایم. شما آمدید تا تروریسم بین المللی را شکست بدهید که به نفع همه ماست. در همین حال شماری هم اظهارات آقای بایدن را مطابق به واقعیت‌های سیاسی و اجتماعی افغانستان آغاز یک گفتمان در مورد ملت‌سازی خواندند. آقای بایدن چند ماه پیش نیز در یک مناظره انتخاباتی حزب دموکرات گفت افغانستان درست شدنی نیست. آقای بایدن در این مناظره با اشاره به تجربیات خود درباره افغانستان گفت وقتی که پاکستان سه استان افغانستان را در شرق کشور کنترل می‌کنند افغانستان را نمی‌توانیم درست کنیم. درست شدنی نیست. معاون سابق ریاست جمهوری آمریکا پیشنهاد کرده بود که نیروهای آمریکایی از افغانستان خارج شوند و در عوض پاکستان پایگاهی برای این سربازان در اختیار آمریکا بگذارد تا واشنگتن بتواند به جلوگیری از حملات تروریستی از افغانستان به آمریکا ادامه بدهد. آقای بایدن گفت نیروهای آمریکایی می توانند با پرواز از این پایگاه‌ها عملیات ضد تروریستی خود را در افغانستان ادامه دهد.